ایرلاین شرکت هواپیمایی آذربایجان داره تو فرودگاه امام خمینی میشینه. این پرواز نه فقط یه پرواز بلکه یه جور سلام بین دو کشور، بین دو مردم که کلی خاطره و فرهنگ مشترک دارن. یه فرود آروم، یه شروع تازه. خوش اومدی به تهران. و اون لحظه خاص قبل از پرواز وقتی موتورها آروم ولی مصمم شروع به غرش میکنن. اینجا یه بوینگ 737 از ناوگان هواپیمایی آسمانه، داره روی باند فرودگاه امام خمینی تاکسی میکنه که آماده پرواز بشه. آسمان اسمش فقط یه واژه نیست، یه خاطره است واسه خیلیا. داره آماده میشه واسه شروع یه فصل تازه، یه پرواز دیگه تو دل آسمون آبی ایران. اینجا قلب تپنده آسمان ایرانه. فرودگاه بین‌المللی امام خمینی، دروازه هوایی پایتخت. از برج مراقبت گرفته تا باندهای پر رفت و آمد، هر گوشش روایتگر هزاران پروازه که روز و شب آسمون تهران رو به دنیا وصل میکنن. هواپیماها یکی یکی فرود میان، پر از مسافرایی که از دورترین نقاط دنیا میان یا آماده‌اند که سفری تازه رو شروع بکنن. و این فقط آغاز ماجراست. طرحهای توسعه در راه. ترمینال سلام راه افتاده و فازهای بعدی قرار ظرفیت این فرودگاه رو چند برابر کنه، با زیرساخت‌های هوشمند، خدمات سریع‌تر و اتصال بهتر به شبکه ریلی و زمینی کشور. فرودگاه امام داره آماده میشه برای آینده‌های بهتر و پر رفت و آمدتر و مدرن‌تر. این فقط یک فرودگاه نیست، یک پل ارتباطی بین ایران و جهان. اون پایین شهری گسترده شده بین دو قاره، بین تاریخ و آینده. استانبول، جایی که گنبدهای مساجد در کنار برج‌های مدرن قد علم کردن. شهر 1000 ساله‌ای که هنوز زنده است، نفس میکشه و داره پوست میندازه برای سالهای جدید پیش رو. از پنجره هواپیما میشه دید که چطور این شهر داره رو به جلو حرکت میکنه. برج‌های تازه، خطوط مترو زیر دل زمین، پل‌هایی که آسیا و اروپا رو به هم میدوزن. پروژه‌هایی مثل کانال استانبول یا نوسازی مناطق قدیمی فقط گوشه‌ای از آینده‌ایه که براش در نظر گرفتن. اما استانبول فقط سازه و برج راه آهن نیست. روحش توی بازارهای شلوغ، توی صدای اذان و آوای موسیقی خیابون‌هاست. و اون آینده‌ای که در راهه باید به اندازه گذشته‌اش انسانی و گرم باشه. از آسمون که نگاه می‌کنی انگار داره زمزمه می‌کنه من هنوز حرفای زیادی برای گفتن دارم. از پنجره هواپیما به بیرون نگاه می‌کردم. زیر پام استانبول گسترده شده بود. بام‌های سرخ، پیچ و خم خیابون‌ها، تنگه بوسفور، همه توی مه صبحگاهی غرق بودن. ناگهان نوری اوریب از لابلای ابرها تابید و بعد رنگ‌ها. اولش فقط چند خط محو، ولی لحظه به لحظه واضح‌تر شدن تا وقتی که یک رنگین کمان کامل گرد و روشن درست مقابل چشمام ایستاد. بی واسطه، بی هیچ فیلتر، هیچ کس حرف نمیزد. فقط من بودم و آسمون و اون رنگ‌ها که انگار داشتن میگفتن گاهی باید از بالا نگاه کرد تا بتونی جادوی زمین رو ببینی. هواپیما وارد فاینال اپروچ شده. اون لحظه‌ای که سرعت کم میشه، بالها با دقت زاویه میگیرن و از پنجره داریم به فرودگاه شهر استانبول نزدیک و نزدیکتر میشیم. خانه‌های پراکنده، برج‌های تازه ساز و جاهایی که هنوز طبیعت دست بالا رو داره. زمین سبز و خاکی در هم تنیده با لکه‌هایی از زندگی روزمره، جاده‌هایی که به نظر میرسه هیچ وقت نمیخوابن و ساختمان‌هایی که انگار دارن از ما استقبال میکنن. از این ارتفاع استانبول فقط یک شهر نیست، یک ترکیب پیچیده از تاریخ، معماری، طبیعت و حرکت. صدای موتور کم کم جاشو میده به سکوتی درونی وقتی که میفهمی تا چند ثانیه دیگه چرخ‌ها زمین رو لمس میکنن و تو وارد شهری میشی که همیشه چیزی برای کشف کردن داره. در آسمان سوخته غروب، جایی میان سرخی آتشین و آرامش نارنجی، برج مراقبت همچون سایه‌ای خاموش ایستاده، ناظر پروازها و نگهبان آخرین نور روز. اینجا لحظه‌ای از سکوت بلند آسمان ثبت شده، جایی که انسان و آسمان در گفتگو هستند، بی کلام اما پر از معنا. تو ماه می 2025 پرواز TK 1771 ترکیش ایرلاینز با هواپیمای ایرباس A321 نئو تو فرودگاه پراگ واسلاو هاول هنگام اجرای مانور گوهران دچار برخورد دوم به باند شد. خوشبختانه هواپیما بدون حادثه فرود اومد و مسافران تو سلامت کامل بودند. در همین حال ترکیش ایرلاینز با امضای قراردادهایی برای خرید هواپیماهای جدید A321 نئو به تقویت ناوگان خودش و بهبود بهره‌وری عملیاتی ادامه میده. من غالبا پروازهای زیادی رو به شهر استانبول و این فرودگاه زیبا میام، ولی امروز که اومدم به این فرودگاه با یک صحنه غروب بسیار زیبا که تلفیقی از رنگ قرمز و نارنجی و آبی آسمان بود مواجه شدم و با خودم گفتم که خالی از لطف نیست که این تصویرها رو بگیرم و توی این ویدیو قرار بدم، چرا که واقعا این تصویر سیلوئتی که باهاش مواجه بودم
بودم و هیچ وقت ندیده بودم توی این فرودگاه. البته به خاطر اینکه اطراف فرودگاه استانبول ساخت و ساز و توسعه زیادی نشده و غالبا طبیعت هستش اطراف فرودگاه، شما میتونید واقعا یک خط افق زیبا رو در اطراف فرودگاه هنگامی که خورشید غروب میکنه ببینید. رمپ فرودگاه استانبول رو دارید تماشا میکنید، غرق در جنب و جوش. هواپیماها یکی بعد از دیگری در صف طولانی تکسین آماده برای تیکاف، برخاستن و یا فرازن. ترافیکی نفسگیر اما هماهنگ با دقتی مثال زدنی مدیریت میشه. این فرودگاه یکی از پرترافیک ترین قطب‌های هوایی جهان به شمار میره. هر روز میزبان صدها پرواز بین قاره‌ای از شرق دور تا غرب اروپا. پشت این هرج و مرج ظاهری نظمی بی‌نظیر پنهونه، سمفونی مهندسی، زمانبندی و تکنولوژی. استانبول فقط یک گذرگاه نیست، نقطه اتصال جهانه. در ناوگان مدرن ترکیش ایرلاینز غول‌های حضور دارن که نبض مسیرهای دوردست رو در دست گرفتن. بوئینگ 777 یا آنطور که هوانوردان صداش میکنن 777 هواپیمایی پهن‌پیکر مجهز به 2 موتور عظیم GE90 که توانایی پرواز بیش از 14000 کیلومتر رو دارن. این پرنده‌های غول‌پیکر با ظرفیت بیش از 300 مسافر ستون فقرات پروازهای بین‌قاره‌ای ترکیش هستند، از استانبول به لس آنجلس، توکیو، بوئنوس آیرس و فراتر. در کابین ترکیبی از راحتی، تکنولوژی پیشرفته و مهمان نوازی ترکی تجربه لوکس رو برای مسافران رقم میزنه. بوئینگ 777 نماد قدرت و برد بلند در آسمان ترکیش ایرلاینز. در دل آسمان، جایی که مرزها رنگ میبازند، اتحاد بزرگی شکل گرفته. استار آلیانس، بزرگترین ائتلاف هوایی جهان، بیش از 25 ایرلاین بین‌المللی از جمله ترکیش ایرلاینز. زیر پرچم این اتحاد به مسافران امکان پروازی روان، متصل و مطمئن میدهد. ترکیش به عنوان یکی از اعضای کلیدی دروازه میان شرق و غرب، پیوند دهنده قاره‌ها با مزایایی چون اشتراک امتیاز، ترانزیت آسان و خدمات هماهنگ. در استار آلیانس پرواز فقط جابجایی نیست، تجربه پیوسته از اعتماد و کیفیته. در پهنه وسیع و پرترافیک فرودگاه استانبول، جایی که غول‌های هوایی از سراسر جهان در رفت و آمد هستند، صدای آشنایی دیده میشه. بوئینگ 737 شرکت هواپیمایی کاسپیان، نماینده‌ای از آسمان ایران. این پرنده سال‌دیده اما وفادار حالا با وقار در مسیر تاکسی‌وی حرکت میکنه، گویی روایتی از سالها پرواز میان تهران، مشهد و استانبول رو در دل داره. کاسپیان از ایرلاین‌های با سابقه خصوصی ایرانه، با تکیه بر ناوگانی متکی به تجربه همچنان در مسیرهای بین‌المللی نقش آفرینه. پروازهای این شرکت به استانبول در کنار مقاصد داخلی پیوندی ایجاد کرده میان دو ملت برای تجارت، زیارت، تحصیل و یا دیدار خانواده. در هیاهوی این فرودگاه بین‌المللی حضور یک هواپیمای ایرانی یادآور نفس‌های پنهان اما پیوسته صنعت هوانوردی ایرانه، حضوری بی صدا اما ثابت و زنده در آسمان جهان. از شما ممنونم که ویدیوهای من رو میبینید و دنبال میکنید. مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودید. من علیرضا اخلاقی، مهماندار هواپیما از تهران گردی، ایران گردی و هوانوردی ویدیو تهیه میکنم و خوشحالم که شما رو دارم. به امید موفقیتتون. خدا نگهدار.